این تقاصر کدوم گناهه؟ میدونی چند وقت چشم به راه این تقاصر کدوم گناهه؟ هم شبم سیاهه هم روزم سیاهه. میگم کربلا، میگن که راه‌ها بسته، میگم امام رضا، میگن رواقا بسته. در به درم جایی رو دیگه ندارم که برم، در به درم جایی رو دیگه ندارم که برم، در به درم کسی نیست دست بکشه روی سرم، در به درم. دلت میاد نوکرت یه گوشه تنها بمونه، دلت میاد که دوباره از حرم جا بمونه، دلت میاد در به درم جایی رو دیگه ندارم که برم، در به درم کسی نیست دست بکشه روی سرم، در به درم. چرا در بدری؟ میگم کربلا، میگن که راه بسته، میگم امام رضا، میگن رواقا بسته، میگن رواقا بسته. من که یادم نمیره هیچ وقت، هوامو داشتی تو شرایط سر، پدری کن تو این یه بارم، اگه کربلا نیام میشم سیاهم، فقط راضی شو هر جوری باشه هستم، من آمادم پولم و حتی بستم، فقط راضی شو هر جوری باشه هستم، من آمادم پولم و حتی بستم، در به درم مگه میشه اربعین نرم حرم، در به درم بعد کربلا مدینه ببرم، در به درم. امام حسین دل من تنگه برا امام حسن، امام حسین مهر یا حسن روی دلم بزن، امام حسین در به درم جایی را دیگه ندارم که برم، در به درم کسی نیست دست بکشه روی سرم، در به درم، در به درم.